الو زن داداش، چطورین شما؟ چطور میتونم باشم؟ الانم که جدا شدیم راحتم نمیذارن. آخه چرا؟ چی شده؟ کی اذیتتون میکنه؟ به نظرت جز الینا کی میتونه باشه؟ میدونی با هم تماس گرفت و چیکار کرد؟ اون به هم خندید، گفت ببین تونستم زندگیتو نابود کنم. هدفم این بود که به طلاق برسی و به هدفم رسیدم. و نپرسین دیگه چه چیزایی بهم گفت. اون میتونه تا این حد پست باشه؟ فکرشو هم نمی کردم. حتی خجالت میکشم بگم چیا بهم گفته. دیگه شورشو در آورده. نمیدونم تاوان کدوم اشتباهو پس میدم. زن داداش لطفاً خواهشن دیگه گریه نکنین، لطفاً آروم باشین. اگه اینجوری خودتون رو اذیت کنین مریض میشین. مردی که شما چرا رو زخمام نمک میپاشین؟ چرا هنوز بهم میگین زن داداش؟ حالا دیگه طلاق گرفتم، دیگه زن داداش صدام نکنین. پس چی صدا بزنم؟ فقط حنا صدا بزنین. من تلاشمو میکنم. خداحافظ زن داداش، برو. اسین زنگ میزنی؟ الو. مبارکت باشه. بالاخره با شهزاد ازدواج میکنی. کی گفته من با شهزاد ازدواج میکنم؟ خودت با بی‌حیاییت همه شهر رو پر کردی. از من میپرسی که چطور فهمیدم؟ دهنتو ببند. حق نداری با من اینجوری حرف بزنی، میفهمی؟ من هرگز دختر بی‌حیایی مثل تو ندیدم. علی رم مثل من گول زدی. اون ساده بود و گولتو خورد که خامت شد. بعدش هم که میخواستی منو فریب بدی. من نمیفهمم وقتی تو انقدر به شهزاد علاقه داشتی چرا اومدی و خواستی با من نامزد کنی؟ و شهزاد اون که غیرتشو از دست داده، دوست خودشو فریب میده. زنگ زدی این چرت و پرتا رو بگی؟ ببخشید، تو لیاقت شنیدن حرفای خوبو نداری. میخواستم بهت هشدار بدم دیگه با حنا تماس نگیری. من چرا باید با حنا تماس بگیرم؟ اونو دیگه نمیدونم، ولی اگه با حنا تماس گرفتی بد میبینی. از الان گفته باشه. نمیدونم واسه خودت چی داری میگی. من به حنا چی کار دارم؟ ولش کن، این حرفا دیگه فایده ای نداری، میفهمی؟ اگه دوباره به هم زنگ بزنی یا تلاش کنی با هم حرف بزنی بعد میبینی از این حالیت شد.